سلام دوستان، موضوع امروز در رابطه با بلندترین مجسمه جهان هست. از قدیم الایام مجسمه سازی به عنوان یک روش ارتباطی بین انسانها مرسوم بوده و اولین آثار شناخته شده مربوط به حدود 32,000 سال قبل از میلاد مسیحه. بناهای تاریخی ساخته شده از برنز میتونن شکوفایی و قدرت یک جامعه یا دولت رو در ذهن نسل‌های آینده تثبیت کنه. مجسمه های کنونی مثل اوشیکو دایبوتسو در ژاپن و یا بودای معبد بهار در کشور چین بسیار مرتفع هستند، اما در حال حاضر بلندترین مجسمه ساخته شده در جهان مجسمه وحدت در ایالت گوجرات در کشور هنده. تندیسی عظیم برای یادبود والابای پاتل، سیاستمدار و رهبر اجتماعی معروف هند که در 31 اکتبر سال 2018 همزمان با 143مین سالگرد تولد وی به اتمام رسید. از جمله دستاوردهای پاتل متحد کردن کشور به عنوان یک اتحادیه هند بود که قبلا از 562 ایالت تشکیل شده بود و همه اونا دارای روش‌های متفاوتی از حکومت و هویت فرهنگی بودند. این مجسمه با استخدام 2000 کارگر هندی و صدها کارگر چینی در 4 سال ساخته شد و با 182 متر ارتفاع که بر روی یک پایه 240 متری قرار گرفته تقریباً 4 برابر مجسمه آزادی در آمریکاست. حدود 12,000 پانل برنزی که وزن هر کدوم 1700 تنه مجسمه را پوشانده و همچنین از 210,000 متر مکعب بتون و 5,700 تن فولاد به علاوه 18,500 تن میله های فولادی تقویت شده در ساخت اون استفاده شد. طراحی این مجسمه به گونه‌ای هست که در برابر بادهایی با سرعت 200 کیلومتر بر ساعت و یا زلزله‌هایی با قدرت 6.5 ریشتر مقاومت داره. با گذشت 100 سال به دلیل اکسیداسیون رنگ برنزی این مجسمه به رنگ سبز تغییر خواهد کرد. جالبه بدونید که دولت هند برای ساختن این مجسمه 185 خانوار را جابجا کرد و در مجموع به اونا 475 هکتار زمین جدید داد تا فضای مورد نیاز در اون ناحیه مورد نظر رو تأمین کنه. برای کل این پروژه حدود 430 میلیون دلار هزینه شد که برخی از مردم بابت این هزینه‌ها و همچنین جابجایی کشاورزان اعتراض کردند. یکی از نکات جذاب این مجسمه وجود یک نمایشگاه در ارتفاع حدوداً 150 متری هست که جهت بازدید عموم ایجاد شده و میتونه حدوداً 200 نفر رو همزمان در خودش جای بده و منظره وسیع و دلربایی از سد و رشته کوههای زیبای اطراف ارائه بده. از زمان رونمایی مجسمه وحدت به یک جاذبه گردشگری بزرگ تبدیل شده و روزانه حدود 10,000 نفر از این مکان بازدید میکنند که این تعداد در تعطیلات و آخر هفته ها به طور چشمگیری افزایش پیدا میکنه. ممنون که تا آخر ویدئو با ما همراه بودین و سپاس که با لایک ها و کامنت هاتون از ما حمایت میکنین. اگر انتقاد یا پیشنهادی دارید حتما واسمون کامنت کنید.